Lesson 7. The letter C and some example with this letter. درس هفتم. حرف C و چند مثال با این حرف. C مثل ثریا. ثریا. ثروت. ثروت. ثور. ثور. It's the name of month. ثور. ثور. C غوث. غوث. C ثواب. ثواب. C مثلث. مثلث. سلام دادن ثواب دارد. سلام دادن ثواب دارد. عثمان به پدر غیاث سلام داد. عثمان به پدر غیاث سلام داد. ثریا و غیاث برای همه سلام می دهند. ثریا و غیاث برای همه سلام می دهند. ثواب دارد. کمک کردن به فقیران ثواب دارد. ما باید به دیگران کمک کنیم. ما باید به دیگران کمک کنیم. آب دادن ثواب دارد. آب دادن ثواب دارد. غوث به ثریا آب آورد. غوث به ثریا آب آورد. ثروت. ثریا. ثریا. ثور. ثور.